بازم سلام دارم خدمت شما دوستای عزیز کانال طنز شوخ. امیدوار هستم که خوب و خوش باشیم. در ادامه برنامه با ما همراه باشید. دوست عزیز، طوری که در تصویر مشاهده میکنیم، حدس بزنیم خانه کی هست؟ خانه کدام هنرمند است؟ به چهره خیلی آشنایی دارین، کسی هست که همیشه خندر به لبای شما جاری ساخته، همیشه با نمایشاتی که اجرا کردن همیشه لذت بردیم. در میزنم ببینیم کی هست. خود شما باز به تصویر مشاهده کنیم. خدا کنه که باشن. دوستای عزیز، اگر نبودن به خونه. به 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 به، سلام محمد سیوغان، خوبیم برارمه؟ سلام شما خوبه؟ عید شما مبارک. عید شما مبارک. ما گفتم شاید امیری صاحب نباشیم بخونه. نه هستم، روزای دید دیوم ده احتمالاً رو بخونیم. بفرمایید. دوست عزیز با ما همراه باشیم، بریم خونه امیری صاحب نازنین. یا بسم الله، بم مردم آقای احمدی، به خدا قسم. چند تا واقعه بیم امیری صاحب، بیم بیم. بیم بیم امیری صاحب، بیم به اینجا بشینیم که خدا شما چند دقیقه صحبت کنیم. اما دوست عزیز ما عزیز منتظرن که شما میمونید. آقای احمدی چی گفتنی دار؟ دوستای عزیز، واقعیت را اگه برای شما بگم، خدا هنرمندا گرفتن خیلی مشکله. خواهش با. وظیفه معمولی سب تو همین چی بود برارمه. دیگه من یک کس دیگه میایه به اینجا خود شما صحبت میکنم، نمیگم دوست عزیز کی هست. دیگه وظیفه من تو همین چی بود. من میرم پشت جانمه. من هیچ کاری ندارم باور کنم. احمدی سیب از اون تگوشیه که داخل نمایشا با خدا میزنه مال اگه میتونید درس نگم یکدم همیشه داخل نمایش بشه یکدم حق بزنه. نه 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 خدا نکنه، با روز عید اصلا هیچ کاری ندارم، فقط سنگ سنگین بشینید. یانه نمیشه احمدی سیب. دوست عزیز، وظیفه من تو همین چی بود. من میرم پشت کامره و یک دوسته که شاید به چهره ناشنایی داشته باشین دیگه باز میای شوای احمدی. آن میگم من میدونم از طرف شما کینه میای، خدا خیر بش کنه. به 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 به. سلام علیکم و رحمت الله. السلام علیکم جناب آقای امینی. عرفان عزیز خوب این سلامتیم. این می که شما برادر من سلام برادر، چی گفتیم آقای امینی از خونه بدر شدم؟ هیچ برادر می که ما خور قدر شما گرفته نمیتونه بابا، ما کار نداریم. بیا برادر جان امینی صاحب خوبه؟ سلامت صحت شما خوبه؟ عید شما مبارک. شما مبارک. قربان شما طاعت عبادات شما همچنین روزایی که خوردیم، روزایی که گرفتیم همچنین اونا دیگه باغ معلوم باشه. قربان شما ان خب من دوستان نازنین جا داره که یک سلام علیکی داشته باشم اولا خدمت شما بیننده های عزیز. امیدوارم که هر جای هستین خوب و خوش و صحتمند باشین. عید شما تبریک باشه، روزه و نماز و عبادات شما قبول درگاه حق باشه. من هم از نوبی خو از طرف خو به خدمت همگی بیننده های عزیز چینل طنز شوخ عید مبارکی میگم و انشالله که یک عید سرشار از خوبی و خوشی و بدون دغدغه داشته باشیم و در ایام عید دید و بازدید ها هم زیاد بشه و کینه و کدورت ها هم کم بشه و از عید لذت ببریم. خب یک چیز من به شک شدم، چرا آقای رحمانی تا این قسمت بیامد باز عوض شد؟ چی گپ بود؟ چی گپی بود که یک سورپرایزی بودم برای شما هم برای بیننده ها. گفتیم دوگانگی پیش ببریم. دیگه آقای رحمانی گفتم که اول ابتدا احمدی صاحب من میرم خود اینا سلام علیکی میکنم، عید مبارکی میکنم. ولی زباس شما ما به خدمتیم جانم. من خود شما کمک باز به حساب گفتگو کمک راحت ترم. خواهش میکنم. میتونم خود شما اجازه دارم که شما آزادیم شما. باز آقای رحمانی کمک از این تگوشی ها شما میترسیم. احمدی صاحب نازنین، قصه بکنین در سه روز عید همه ساله چی پروگرام داشتین و امسال چی پروگرام تابعی فعلا انجام دادین؟ چیکار بکردین، چیکار نکردین، کجا برفتین؟ از گذشته خوب بگذریم، این خواهد چی بود برفتیر شد از خور غم گذشته گذشته گذشته. از امروز روز دیو میده، روز اول ایده ما فقط سرخاک مرده رفتیم که پدر مادر اینه بود دیگه. بعد از اون خونه دخترک خب خونه هم شیری خرفتنیم دو جا. امروز هم دیگه از صبح بخونیم خونیم باز بچه ها دیگه خود شما میفهمیم بزرگ شدم میرن خیلی دوست رفقا. خوب گفتیم ما به خونه باشیم، این بود که شما تشریف آورد. بسیار عالی. از بچه ها گفتیم دوست رفقا میاین. دوست رفقا بچه ها شما که میانی تا دمی که بیرون میشن باز گوش بچه خورن تا امیدین که برین چونگ زکر میوه کم بخورن؟ نه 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 خواهش. مامی یک به زندگی خو که خدای اولادا خو آزاد و مثل طبیعت داخل خونه بده سعی کردم خدای اولادا خو مثل شکل رفیق تیر رفیق بده. اگه بزنو میمون آمده میتی بیام آدم
به ششتم قد اینا پربازی بکردم قد اینا خنده اختلاق گفتم بچه هم مقاید نباشه دیگه تاویل از صفری ایدر کی چینده؟ صفری ایدر شو اولید البته گوشفیل هایی هم که میبینیم اینا رو من خدیم و در بچه ها تا نصف شو خود میتویم میکرد ماشاءالله ماشاءالله بسیار عالی سفره فقط شما و مادر اولادا چین؟ نه دیگه بچه هم کمک کردم خلاصه ما بودیم خب هر رقم میوهی که شما میریختین داخل از این ظرفایو چند طور به دنخواه میکردیم میخواه؟ من شاید باور نکنم بشه من چیزی نخوردم این سفره که چینده شده خور سیر کردم از هر کدیم یک دسته بزدم دیگه هیچی هم نخوردم هر چی گفتم این بخور گفتم سیرم بسیار عالی به این اید تصمیم داریم که از همکارا دفتر ما به کی ایدی بدیم ایدی بدون به همکارا بله امی خورد ترکا مثلا جوانای مثل موری دیگه کسایی که مثلا اقصد به تا گوش من از این خب روزی دیگه ایدی که بگوید کمان که من خیال بمیسه از یری پرشاد بری ایتو تک کنه مثلا مثل ما خود سنتر باشد دقل خود سنتر به خیر مقول میدون که به نیم چلچل ایدی میدون یعنی ما دیگه شما ای چی دیگه نه شما گفتیم از هر که خودتر بود به دفتر نیم آله آله ایدری یعنی منو خورده نیم جان قطیو خورده از ما و شما مولی کلمتر نه نه قدرم سن نداره هر چی باشه شما خودتر خب بسیار علی از دفتر قصه بکنیم احمدی صاحب از کیها بیشتر از کاراکترهای هنری و از شخصیت‌های غیر هنری از اونا خوش شما میایه اونا رو دوست داریم از این جناب آقای حیدری صاحب رئیس جوان و پر افتخار ما شروع تا به نیم جان محمدی که خورده دفتر دفتر خو شکر دفتر برای ما یک خونه شده که همه فکر عضو یک خانواده دیگه تنیه که خدا کسی ما خدای نخواسته از بعدم بیه یک فقط سعی میکنم این نقشه هایی که برای ما داده میشه که خدا کسانی که مر پارنل کنن که بتونم خدا صحبت کنم از بعضی وقتا ها بعضی وقتا خدا آدم های ضعیفی میفته کن که خودم جمع میمونم با رنگ میبارم میگم چرا یعنی هنرمند دارم میتونه یک نفر یک پارتنر ضعیفی او رم ضعیف خراب کنم صد فی صد همین لحظه من خدای شما خدای من صحبت میکنه اگه کس دگه باشه که نتونه یک سوالی بکنه به جواب من جمع میمونم اونم جمع میمونم خب بسیار عالی حمیدی صاحب نازنین برای ما قصه بکنین که تفاوت امسال عید و عید پارسال چی هست؟ چند تا تفاوت خود شما عمده دیدین بچه؟ تفاوتی که من امسال دیدم یعنی همین شب اول اید که شب اید بود شما باور به خدا بکنیم بیری شدم خدا می تفتکاف بزینه برم کهش بستم آنقدر یک جمع و جوشی من به طول عمر خوشحال همه قدر نفر به داخل بازار ندید یعنی میالد اگه به هر مارکت شما داخل می شدیم همین تو بیره بار بود آخر متر خورما برفتم به دروازه ملک استاده که از این دست به چاخ بگرفتم پیاده برفتم تا به چهرسو بیام آدم پس فکس دو ساعت شد از این دروازه ملک تا به چهرسو دار زدم مری از این یک جفته کش یک دنیا اسکت گرفتم به قدرت خدا اقدر مخلوق من خیلی هم خوشحال شدم که امسال در یعنی به این فضای امنیت رو که زندگی میکنیم شکر مردم اگه دارم ندارم دیگه یک چیزم بریم همیشه میته بومونده که این مردم میبینی داد میکشم که نداریم ولی همون شب میدیدم اصلا گفتم شاید هیچ کس به خونه ها خونه باشه هم مردم به داخل میشهر باشه به هر حالت خدا تعالی میبینی کاربار اینا خوب میکنه مشکلی حل میشه اگه میوه ما یعنی که رخت و لباس برای اولادا خوبه خدا تعالی از هر طرف میرسونه برنا شکر میکشیم به هر حالت بازم من خود شخصا خود من این فضایی که امروز شب دیدم خیلی خوشحال شدم دیگه خدا همیشه همه جوش را از ما نگیره هر سال همین رقم باشه همین یک فضای صلح و امنیت باشه که مردم بتونن بیروشم دیگه همین که خوشحال بودم که مثلا تقریبا تا ساعتهای دو دونیم به جیشه فکر کنیم ما تا بازار بیدیم همون تا مردم گشت و گذار نسبتا به دیگه سال ما واقعیت به شما بگم همین تا مسلمان ها میره اولکی میودونه خو مثل پس میره بخونه دیگه یا می دیدی امسال مردم شخصا خود مکشی نشدم بعد از او تا به آزان صبح هم مردم به بازار بیدن بخود سویدا می خیدن شکر میکشیم به هر حالت خدا تعالی امنیت از ما و شما نگیره دیگه فضای باشه که هم ما و شما راضی باشیم دیگه خوشحال بدم انشاءالله بسیار عالی حمیدی صاحب نازنین انشاءالله که بخیر بشه که همیشه میته امنیت باشه همیشه میته آرامش باشه احمدی صاحب نازنین بهترین رفیق شما در زندگی کی بوده؟ بهترین رفیق من خانم
بله. خب از چی بابت؟ از هر لحاظ. میشه بر مکان تشریح بدیم، توضیح بدیم. دیگه من خود من شخصا به شما بگم، من یک آدم بودم که همیشه خود دوست رفیقی برای برم. دیگه زندگی رو تو پیش می بردم، از وقت من خانه‌دار شدم زندگی شروع کردم. دیگه یک مثال میگم، پشت سر هر مرد موفق دست یک زن موفق. دیگه به زندگی خوش شکر الحمدلله چه مر دارم فکر میکنم این خانم من برای که من یک آدم یه لخرج یه هرچی خلاصه و سختی کرده بدبختی کرده به کنار مستاج شده تا همی زندگی ما بتونستم برو بر. بسیار علی. جناب احمدی صاحب، قسمی که گفتین خانم بهترین رفیق من بوده، او خب در جا خو، ولی بهترین رفیقی که شما در بین دوستا خودشتین به زو بیشتر اعتماد داشتین، به زو بیشتر محل میدادین، به زو بیشتر اهمیت میدادین، آیا بوده؟ کسی بوده؟ حال نامردی که دن گفته آقای رحمانی صاحب. عرفان جان دوست و رفیق داری بوده، خیلی دوست کم پیدا میشه، خیلی کم پیدا میشه. دیگه حال اکثریت دوستار میبینی اعتماد میکنی، باز میبینی به تو خیانت کرد. دیگه خیلی مشکل دوست پیدا کردن، من خیلی گشتم خیلی ته بتونم یک دوستی که همیشه خدی و راز دل داشته باشم یاده، خیلی کم پیدا شد. دیگه به هر صورت دارم اون دوست دارم که سر حساب کنم. خداوند به زندگی شما برکت بده احمدی صاحب نازنین. انشالله همه چیز شما امیده که خوب پیش رفته، انشالله از بعد هم خوب پیش بره زندگی، تمام امور کاری و زندگی و همچنان زندگی شخصی و غیر شخصی و کاری. بهترین تحفه شما و بهترین ایده شما برای کسایی که من شما رو میبینن، بهترین پیام شما رو اگه میشه تقدیم کنیم برای از اونا. بهترین تحفه من برای دوستا و برای کسانی که من رو لازم اینه، فقط همینقدر دعا کنم تا ساعتی که من زنده باشم بتونم شما رو بخندم. دیگه اگر نتونستم دعا کنید که من به دنیا نباشم. خدا نکنه. خدا من سایه شما را از سر هنرمندای عزیز و از سر دوستای ما کم نکنه. فقط یک چند دیالوگ به زبان پیرمردی برای ما بگیم که کمی شیرین باشه و بینین ده هم بخندم. زبان پیرمردی ها خب همینطور دیگه، اند دیالوگ باشه، اند جالبیت باشه، اند بالاخره کمدی تر باشه. خب سیکو به چیمه وقتی که اگه به سر سفره میری به همخوری نه کجا نه نه به خونه کلپوره داره نه هم داره اونه. خدا اینه خواسته سر دل کنی باز تو کاراله بشه می چکا کن، از این بیتر کمتر بخوری. مثل خود من این روزو اولی ده خیلی کم میخورم که خدا اینه خواسته باز بی بی تو وعظام نشد است. تشکر جناب عبدی خیلی مقبول. خب دوستای نازنین با ما باشین، قصه دراز است، سفرم کوتاه نیست و میریم با هنرمندای دیگه هم عید مبارکی میکنیم و به خونه از اونا هم میریم و میبینیم از زندگی و زندگی شخصی از اونا رو به تصویر میکشیم. با ما همراه باشیم.